درود بر شما، چطورید؟ اومدیم صحبت کنیم راجع به 8 ثانیه تیزری که آرکین داده. با تریلر کاری ندارم، صرفا بحثمون 8 ثانیه است. برای اینکه جلوی خودم رو بگیرم برای 8 ثانیه تیزری یک ساعت ویدیو آنالیز و بررسی نرم، بهم اجازه بدید صرفا یه سری نکته اشاره کنم و بیشتر از اون جلو نرم. چند تا چیز کوچیک رو راجع بهشون صحبت میکنم و بریم که اونطوری ویدیو رو ببینیم. همون اول با پوستر شروع کنم. پوستر میدونم بخشی از این تیزر نیست. اول می‌خواستم یه ویدیو مجزا براش درست کنم، بعد دیدم که من که همینجا می‌خواستم این راجع به پوستر صحبت کنم و به همون تیزرم میخوره که برای اولین بار نشون دادن آقا وای پلیسه. به چند تا مشکلی می‌خوریم که جلوتر اشاره می‌کنم. الان تکرار نکنم که اونا اصلا باعث شد بگم اوکی صحبت راجع به همین پوسترم همینجا نگه می‌دارم. پوستر اول وای جینکس رو بغل می‌کنه و تو موهاش کلمه جینکس رو میشه پیدا کرد، اما پوستر دوم کلمه وای پیدا نمیشه و جینکس داره بغلش می‌کنه. حالا وای اون حس گم شدن یا تعلق نداشتن رو داره احتمالاً. در همون اول نکته اینه حس خیلی متفاوتی داره، حس اشتباهی داره. پوستر اول حس درستی میده، یه خواهر بزرگتر و پروتکتیو که با همون ترک کردن خواهرشون رو تبدیل به جینکس میکنه یا هر چی که هست. منطقیه که وای چرا میخواد از جینکس مراقبت کنه، ولی جینکس چطور میخواد از وای مراقبت کنه؟ پوستر دوم اصلا حس درست نمیده. چطور جینکس میتونه از وای مراقبت کنه؟ در برابر وندر میخواد ازش مراقبت کنه. بر همین وای به نظر انقدر گیج و احساسی میاد چون صدمه زدن یا دیدن اینکه عزیزش صدمه میبینه رو نمیتونه تحمل کنه. اینو تو پرانتز باز کنم، مخصوصا که تو توییت آرکین رو همین پوستر زده بود nothing ever stays dead. جینکس چون تو ذهنش دیوونه شده بود از همون سیزن یک، دیگه واسش وندر قرار نیست قطعا سورپرایز باشه یا همون وارویک، ولی وای تازه تروماتایز شده و بشه احتمالاً به واسطه وارویک و جینکس الان میتونه قهرمان باشه. یعنی بین بد و بدتره که آقا اوکی جینکس بد ولی وارویک بدتر و خب هیچ وقت هیچی مرده نمیمونه و به عنوان هیولا، کابوس یا هر چی که هستن به شکارت برمیگردن اون چیزهای مرده دوباره. یا نه اصلا این چیزا نیست، وای باز هنوز توی اون حالت هم حتی بدون اینکه تروماتایز بشه یا هر چی نیاز داره به جینکس. حتی توی اون حالتی که هست جینکس فکر میکنه که میتونه وای رو بر خودش نگه داره. ولی دوباره برگردیم سر این قضیه تروماتایز شدنه، تنها کسی که تروماتایز شده بود جینکس و میفهمتش. حالا عملا این پوستر آیا میشه گفتش که تعریف اینه که به دنیای من خوش اومدی، حالا من از تو مراقبت میکنم. وای انقدر تغییر میکنه که همسو میشه با جینکس و تو آغوش جینکس قرار میگیره. آیا پوستر بزن داره دوباره گولمون میزنه؟ چون آخرین بار که یادم مصاحبه بود و تازگی هم مصاحبه کرده راجع به سیزن 2، اونم باید برم ببینم و ندیدم هنوز. اینطوری بود که امیدوارم طرفدارا درک کنن یا همچی چیزی، به خاطر اینکه قراره همه کاراکترها کاملا متفاوت باشن با اون چیزی که توی سیزن 1 بودن و یعنی کاملا برعکسه. پس مشخصا جینکس تنها کسی که عوض نمیشه یا اگه عوض بشه به عنوان قهرمان پورتری میشه یا دقیقاً تعریف همین پوستر این شکلی عوض میشه که جای وای رو بگیره و پروتکتیو بشه. خب پیچیده است کم، نمیخوام زیاد فضایی بزنم، صرفا یه سری سوال دارم طرح میکنم، قرار نیست به همشون هم جواب بدم. ولی اگه آخر سیزن 1 به هزار شکل مطمئنی که دیگه از هم جدا شدن و اون موشک جدایی هم خورد، چی میتونه اینا رو به هم برگردونه؟ یه چیز بدتر. کلا که پوستر سیزن 2 یه چیزی داره که اصلا شفاف نیست و خیلی باش حال میکنم. به نظر خیلی تغییر ساده‌ایه ولی خیلی عمیقه. تو هر دو پوستر جینکس به ما نگاه میکنه ولی وای یه ور دیگه. تو پوستر اول به خاطر اینکه ما اصلا صورت وای رو نمیبینیم، صد پوستر پروتکتیو به نظر میاد از طرف وای، ولی پوستر 2 مخصوصا که چشمای وای و اون حسی که توش رو میبینی، جینکس پوزسیو به نظر میاد. تو پوستر اول اگه نگیم جینکس به ما نگاه میکنه و داره به فضای بیرون نگاه میکنه، انگار حس نمیکنه پروتکت میشه یا چه بدونم اون وای داره از دنیای بیرونی که جینکس همه جوره میخواد نگاهش کنه مثلا مراقبت میکنه ازش. این بار نگاه جینکس خیلی پرسونال تره. اگه جینکس رو مراقبت میکنه، جینکس در برابر چی مراقبت میکنه؟ و برای من اون پوستر اول بیشتر به این سمت هول داده میشه که میگم وای نمیخواد اجازه بده جینکس خیلی چیزا رو ببینه، که خب منطقی ترم هست به نسبت جایی که میگه با ما نیا، میخوایم همونجا بمونیم و جینکس میاد و این حسو میده که طرد شده. بعد تو عملا اون پوستر رو یه شکل دیگه انگار میبینی، انگار از اول وای نبوده که از جینکس داشته مراقبت میکرد، انگار سیلکو داشته بغلش میکرد و اون نگاه و اون چشمی که توی اون پوستر داره به ما نگاه میکنه توی اثر کاملا یه چیز متفاوته. یعنی چی میخوام بگم؟ اگه کل پوستر یه بیت یا یه جا دیگه با یه چیز دیگه پارالل میشه چی؟ دقیقاً مثل همین صحنه که الان بهش اشاره کردم و میگم با اینکه اون حس پوزسیو بودن رو میده، طرفا میتونه یه آغوش گرم یا خوشامدگویی به شکل جینکس باشه که خوش اومدی به دنیای من و چیزایی که من تو ذهنم میدیدم این چند سال تو تازه با دیدن وارویک حالا هر چیزی که هست تروماتایز شدی. در کل که it's crazy، فوق العاده است، خیلی دوستش دارم.
اصلا عالیه. و پوستر بعدی اون راکتی که میزنه به شیشه و صورت هر کسی رو تقریبا میشه دید، یعنی مثل که سویکا رو میشه دید اگه اشتباه نکنم، اکو رو میشه دید، هایمرینگر رو میشه دید که خیلی احمقانه است. نمیدونم چرا این دارم میگم چون خیلی مشخصه، یعنی پوستر مشخصیه. انقدر سوال و صحبت به نظرم نیاز نداره به نسبت پوستر قبلی. چیز دیگه این تصویر این رو میده که اون راکت فقط به اون کانسیل نخورد، هر کسی یه جور خورد کرد یا تحت تاثیر قرار داد. مشخصا هنوز به نظرم هوشمندانه است و زیبا، ولی اون پوستر اول نمیتونستم راجعش صحبت نکنم و اینطوری بودم که اوکی باید حتی یه ویدیو مثلا مجزا راجعش بدم. یه نکته که همین الان اینو بگم به خاطر اینکه یادداشت نکردم ممکنه یادم بره، اینه که چشمای جینز توی پوسترها توی تریلر، میدونم رابطی به تیزر نداره ولی اونجا نگفتم و اینجوریام که خودم متوجه نشدم موقع واکنش، چون رنگ مانیتور من اکثرا خیلی تغییر میکنه تو طول ساعت‌های مختلف. چشماش آبیه، یعنی اینجوری سره که انگار جینکس وانتد، ولی اون تصویری که تو داری میبینی پراولره، جینکس نیست. جینکس چشمش بنفشه و خب تو تریلر هم که مشخصا میگه که چه عجب اسممو درست گفتی. نکته بعدی، نه آقا بعید میدونم اون دختر سمت چپی دختر اون پلیس مارکوس اگه اشتباه نکنم باشه و با تایم اسکیپ طرف باشیم. آره با تایم اسکیپ طرف خواهیم بودها، ولی احتمالاً اکت 2 به بعد و داستان جینکس و شاید تموم شه بعد تایم اسکیپ بزنه. نمیدونم، مطمئن نیستم، مثلا شاید اپیزود آخر یه تایم اسکیپ عجیب بزنه، ولی تایم اسکیپ طولانی به نظر من اگه بخواد بزنه اون آخراش میزنه. الان اصلا هم چیزی منطقی به نظر نمیاد، حتی احمقانه است، خیلی چیزا رو زیر سوال میبره. میگم مگه این که یه تایم به خصوصی اون تایم اسکیپ با بخوره، اگه همون اول وای قرار پلیس بشه، مخصوصا که خیلی چیزا برای روایت داریم، ممکنه اوریانا رو داشته باشیم، گلوریوس اِوولوشن رو داشته باشیم از ویکتور، دیگه چی وارویکو داریم، ممکنه توییچ و قضیهشو داشته باشیم. این که در جا تایم اسکیپ جنگه، آقا جنگه، چه جوری اصلا قرار تایم اسکیپ بزنه؟ چون اصلا تمام تایم اسکیپ هایی که آرکین میزنه برای نشون دادن ایونت های مهم یا بینش واقعا خالیه که تایم اسکیپ میزنه. اینجا واقعا خالیه، یه موشک رفته تو زان قرار جنگ بشه، این هزار تا کاراکتر هستش که هنوز واقعا چیزی نشون نداده. تو همون سیزن یکم یک سری داستانا کات شده بود، قطعا نمیشه انقدر راحت هم چیزی رو بپیچونه و با تایم اسکیپ هندل کنه. هرچند که حرفم این نیست تایم اسکیپ سیزن یک بد بوده ها، و حتی حرفم این نیستش که با تایم اسکیپ میخوان داستان کات کنن. اصلا اون چیزی که کات شده مربوط به ویکتور و حالا بعدا میگم، چون عملا یه سیکرت بک استوری میشه و خیلی به نظرم خوبه که یه ویدیو مجزا برای خودش بگیره، این حالا جارو داره. خیلی خلاصه بخوام بهتون بگم اینه که آقا اوکی ویکتور چجوری به عنوان یک زیرزمینی از زان رفته تو پیلتوه و اونجا داره به عنوان یه دانش آموز چیز میکنه تو آکادمی و پس نشون دهنده اینه که بحث آکادمی و دانش که باشه هر کسی میتونه بیاد. نه واقعا این نیست و خب این کات شدنش یه مقدار چیزه، اون قدم کسی بهش توجه نمیکنه یا نکرده، ولی خب اون مهم نیست، اونو بعدا یه ویدیو براش میدم. ولی میگم برای تبدیل شدن وایب یه پلیس یا به یه پلیس بد، وقتی یه استریکت رو میشوری، یه ضرب مثل خارجی که مثلا وقتی یه گربه‌ای که مثلا خیابونی رو میشوری چطور برخورد میکنه یا حالا چه واکنشیشو میده، این چه شکلی رفتار میکنه، یه سری حرکتو میزنه، بعید میدونم ببینید خیلی تایم میخواد واسه دیولپ و اگه قرار هنوزم 9 اپیزود باشه اصلا جینکس در 10 سال بیکار میشینه که با تایم اسکیپ بزنه. ویکتور میگم قرار آف اسکرین یا به گلوریوس اِوولوشن برسه یا بمیره، حتی نمیشه، یعنی اصلا نمیشه. مخصوصا که این حرف میفهمم چرا یه سریا انقدر عصبیشون کرده که یعنی چی توهین به استودیو فورتیش، توهین به استودیو آرکین. چرا؟ یعنی الان تو با این حرفت میخوای بگی که این استودیو نمیتونه کاراکتر جدید بیاره و درست دیولپش کنه؟ چون وقتی استعداد این رو نشون دادن که هر کاراکتر رو میتونن به اندازه بهش برسن، هر چقدر دور یا نزدیک، اصرار رو کانک نگه داشتن همه چی عجیبه و شاید حتی توهین برانگیز، که واقعا هم آره تا حدی منطقیه. دنیا آرکین رو بخوای خلاصه کنه به همون چند تا که نشون دادی فقط با همونه بری جلو، یکم یه جوریه. نکته بعدی توی تیزر 8 ثانیه این که کی دستکش وای رو درست کرد. اصلا دستکش سمت راستش خراب میشه، پس جیس زنده است. اگه زنده است چه جوری زنده است؟ اینکه چرا یه دست میاد دستکش وای رو درست میکنه، حالا به نظر میاد جیس، بعد یهو همون مستقیم دستشو میاره پایین میاد تو جم. اصلا آیا ما شات اضافه داریم میگیریم برای تیزر یا جوری کنار هم چیده شدن که اینطور به نظر بیاد؟ و سوال اصلی که میشه پرسید اینه که آیا کاراکتر اصلی میمیرن یا خیر؟ این یه بحثی که کاش اینا اصلا یه ویدیو جدا بازی می‌کردن، مستقیم مربوط به تیزر نیست، ولی چون بحث جیس رو دارم
دارم میکنم اینو دارم مطرح میکنم دوباره. اگه کسی الان میخواد بگه خب اکچولی سیلکو مرد یا وندر مرد، خب اکچولی سیلکو کاراکتر لیگ نبود، وندر هم تازه داره میشه وارویک، اما یا وارویک هم دوباره میمیره، جینکس میمیره. منظورم همچین چیزیه، کاراکترهای لیگ که تو آرکین قرار میگیرن اصلا قصد مردن دارن یا ندارن، چقدر اون پول تاثیر میذاره رو نویسندگی آرکین که رو کاراکترها بیشتر پلات آرمور بذاره و بگه آقا این خرج دیزاینینگ کردیم بیشتر از اون چیزی که بخوایم ویستش کنیم یا بکشیمش. اصلا من شخصا دلم نمیخواد به خاطر پلات آرمور کلا سناریو عوض بشه، همونطور که تو تریلرهای اصلی و میلیون دلاریشون این اتفاق میفته، به خاطر نشون ندادن خون یا یه سری تصاویر به خصوص که مخاطب از دست ندن یا از پی جی در نیان، یهو یه سری چیزا کامل حذف میشه، یهو کارت میخوره، حتی اگه سناریو عوض نشه، که خب قطعا برای آرکین اتفاق نمیفته ها، ولی دارم مثال میزنم که بگم رایت گیمز جاهای دیگه همین حرکتو داره میزنه، پس آرکین هم خیلی ریز داره از زیر این قضیه قصه در میره و ممکنه خب تحت شعار همون سیاست قرار بگیره. بعید میدونم ولی یه ترسی همیشه بوده. حتی آرکین هم موقعی که معرفی شد خب مشخصا با اینکه یونیورسال لیگو همیشه دوست داشتم، هم هایپ بودم همینطوری بودم که میترسیدم قرار چه غلطی بکنه. مثالش اگه میخواید دوست دارید ببینید انیمیشن کوتاه کالیستا 2 دقیقه بیشتر نیست که اگه نگاه کنید مشخصه کجا دقیقاً مثل کتابه که حالا اونش مهم نیست، اگه کتابخونه باشید میفهمید، ولی کجا به خاطر چی عوض شده یا نشده کات خورده. آرکین بعید میدونم هیچ وقت انیمیشنایی که میخوام بیرون بدن، فیلم سینمایی که میخوام بیرون بدن همچین مسیر رو طی کنه، ولی هنوز یه ریسکی حس میکنم هست، نمیدونم چرا. حالا این صحبت حتما ربطی به تیزر نداره، چون بحث جیسو کردم گفتم اینو بگم، یهو به ذهنم رسید خودم گفتم خب یه دفعه به شما بگم دیگه. چه دیزاین خوبی برای وای واقعا، یعنی همون مثال خارجی که زدم وقتی یه گربه‌ای که تو خیابونه، نمیدونم حالا مثال فارسیش مثلا مشابه چی داریم که بتونم بزنم، اولا که اون زهرمار رو بغل شلوارش نگه داشته، اون فکر کنم یه خاطره از مادرش چیه دقیق نمیدونم، مطمئن نیستم، ولی اون یقش که هم اون نزدیک بودن به دیزاین اصلیه که خیلی باحاله، همون تفاوتش نشون میده، هم از اون پایین شهر اومده انگار باعث شده که مثلا این بلد نیست الان باید با لباسش چیکار کنه چیکار نکنه، هم به دیزاین اصلیش هم که نزدیکه. حالا اون هیچی، یه سینماتیک هست به اسم واریرز، اونو نگاه کنید اگه ندیدید، چون میخوام یه چیزی رو مطرح کنم، میتونید ویدیو رو پاز کنید برین اونو ببینید برگردید، قطعا حال میکنه، شاید حتی این ویدیو بیشتر بهتون حال بده، نمیدونم مطمئن نیستم، ولی اگه دیده باشید اون سکانسی رو دارم میگم که وای با موش میره تو صورت اورگات، یه چیز خیلی سیلی، خیلی احمقانه، خیلی سطحی، خیلی ساده رو میخوام بگم، ولی وقتی حرفمو کامل گوش بدید متوجه میشید چرا میخوام بگم. شما چیزی که ندادی رو، پابلیش نکردی رو، عملاً کامل نکردی رو، هر چقدر دوچار تغییر کنی، مشخصا تو دستبندی رتکان که قرار نمیگیره. رتکان تو یه چیزی رو پابلیک دادی، مثلا کننه، بعد کاملا زیر سوال بردیش یا عوضش کردی و دوچار تغییر کردی، مثلا یه کاراکتر مرده یهو میگی نمرد. آرکین یه ذره عجیب غریبه الان سر این قضیه. حالا چرا؟ به مرور میگم اینو، چون همین الان دقیقاً نمیدونم جمله بندیم چجوری نوشتم. وقتی یه سری داستان و سینماتیک داشتی، حالا بخوای کلا اون رو زیر سوال ببری و به قولی رتکان کنی، آیا میشه؟ خب چرا نشه؟ چون تو از یه جایی بعد برگشتی گفتی که آرکین الان کننه، هیچ چیزی جز آرکین کنن نیست، آرکین داستان و یونیورس اصلی است، تمام شد. چطور میتونی چیزی که قبلا دادی نگه داری، یه سری چیزا رو حدودی تو همون مسیر بمونن، هم حالا تغییراتشون رو نگه داری یا خیلی بزرگ انجام بدی؟ اینو میگم که توی این کانتکست، توی آرکین، توی این داستان، توی این تیزر دارم خیلی سعی میکنم یه مسیر مشخصی بهش بدم که حرفم درست در بیاد، نه اینکه در حالت دیگه اشتباه در میاد، ولی خب مثلا هزار تا بحث دیگه میشه کرد و میدونم الان نمیخوام با نردای لیگ یونیورس درگیرشم، خودم میدونم آقا داستانو میدونم. اینو میگم که بگم پلیس شدن وای اصلا غیر قابل فرار. اگه سینماتیکو دیده باشی، صرفا اون سینماتیکه حالا برای اون یه پوینت نیست، هم اون تور مانندی که کیتلین پرت کرد الان دیدید که توی تیزر میشه مشاهدهش کرد و تو تریلر هم نشون میده، هم این که یادتون باشه یه اورگاتی هم داریم ما، اون چی میشه؟ آیا میرسیم به اون بخش های داستان اصلا یا نه؟ برای همینه که میگم یه سری اتفاق خیلی سریع باید بیفته و حس میکنم یا باید الان ما اپیزودهای بیشتر داشته باشیم یا ممکنه خیلی الکی جمع جور شه یا نصفه بمونه، نمیدونم یه سری چیزا قرار چجوری هندل شه واقعا نمیدونم. و این قضیه کنن رو الان تو ذهنتون نگه دارید. من چند تا چیز دیگه اشاره میکنم، دوباره برمیگردیم سر این قضیه. سر تیزر برگردیم. بعد نشون دادن دستکش درجه 90 شریف رو نشون میده، اگه اشتباه نکنم اون لوگو شریف طلایی سیلور نیست مثل اون که کیتلین داشت. کیتلین یک اینفورسر معمولی بود، شریف مثل اون خانم شهرآق داشلو یا بعد مارکوس، حالا هم وای. اما اون مطرح نیست. کلاه کیتلین چی میگه دیگه؟ مگه نباید این شکلی باشه؟ چرا اینطوریه؟ که به نظرم باحال‌تره، چون به نظر بیشتر از یه شریف میاد و بیشتر هولش میده به سمت اون شکارچی یا اسپک آپس کاماندر بودنه. و خب میبینیم چقدر کامیتمنت داره به کارش و این حرفا. اون هیچی، میریم سراغ چیز بعدی که من یواش یواش حالا میگم اینا رو یه سری
تریلرش فقط باید اشاره کنم مثلا کنار هم بذارم. بیشتر از اینکه بخوام به اون آقا تانکی اون خانم توجه کنم میگه که واستایایی یا ایشتال مطمئن نیستم اگه اشتباه نکنم خب توجه کنم چقدر این 4 نفری که تو داری به من نشون میدی 5 نفر بودن چند نفر بودن و هم نزدیکن این جنگه چطور پیش میره و حالا این مدتی که مثلا این جنگه کنار همن یا این کاراکترها اجازه صحبتایی رو بهشون میدی که حالا شاید وسط جنگ اونقدر مهم نباشه ولی بعداً مثلا این فرصت رو بهشون بدی. چیزی که میخوام بهش برسم در اصل اینه نزدیکترین ارتباطی که با این کاراکترها داشتیم واستایایی‌ها ایشتالی‌ها پرونانسش فکر کنم اشتباه میکنم خیلی وقت چیز نبودم درست یادم نیست از طریق محیطی بود که اکو مهیا کرده بود ولی اونقدر صحبت خاصی نمی‌کردن اصلا تو متوجه نمی‌شدی که چرا اینا اجازهشون این شکلی از کجا آمدن. او مثلا یه سری ریجن های دیگه هم هست چیزی راجع بهشون نمیدونستیم عملاً اگه یادم باشه. اینجا هم همینطور میمونه یا ممکنه کم کم اثر بخواد خوش رو حل بده به یک سری جاهای دیگه و من چه توی تیزر باشه چه تریلر یه ذره دنبال اینجور چیزهام که مثلا ببینم کجاها کم کم دیگه داره اثر خودش رو از جینکس و وای بیرون میکشه. مخصوصا که توی تریلر حالا من موقعی که متن اینو نوشتم تریلر رو اصلا ندیده بودم الان که تریلر رو دیدم یه 3-4 فریم داره جانا اون پشته و اینجوریه که اوکی نقش جانا مثلا چی میتونه باشه مثلا فرض کن بیاد هوای زان رو مثلا هر از گاهی ترتمیز کنه بره نمیدونم بعد ببینیم چه جوری میشه و من حالا یه ذره دنبال این دیتیلام. دیزاینای لیک کلا میدونید اونقدر خوب هست که ببینید اوکی همین تیزر رو به من داد 3 تا کاراکتر گوش کنار هم این نژادش اینه این دماسیایی احتمالاً این از هیکل و مثلا مدل موش احتمالاً ناکسزی واقعا خب این چیز دیگه یعنی انقدر قابل توجه هست. با که یکم برگردم سر اون قضیه کنینه اول یکم کانتکست بدم برای چیزایی که جلوتر قرار بگم هرچند حالا ممکنه مستقیم بعد این حرفم نگمشون ولی خب بای کاراکتر دیزاین خیلی خوبی داشته از اول چه تو سیلوئت خودش باشه چه به کل چه حتی داستان. تو کنن استوری اگه اشتباه نکنم و جزئیات رو فراموش نکرده باشم ما نمیدونیم چطور جینکس میشه و اصلا اسمش رو نمیدونستیم از اول جینکس بود تمام و وای هر کاری که برای بقا نیازه رو میکنه که مشخصا خلاف هم حساب میشه و یک بار میخواد چندین قتل به عمد انجام بده و طی اتفاقایی که میفته به جایی میرسه که یه گروهی که باش بوده اونو تنها میذارن که بمیره در کنار یک سری ماینر. توجه کنید در کنار یک سری ماینر که در تلاش بودن ازشون دزدی کنن وای یه جفت دستکش ماین برمیداره و با مش زدن راهش به بیرون باز میکنه. برای اون لیگ نردا این پرانتز رو باز کنم کلا خیلی چیزها حالا جدای از آرکین چون ما انگار یه کتابی از اول شروع شده مثلا بگیم هولی بوک الان آرکین ما فقط اینو داریم از اینجا به بعد ببینیم چی کار میکنن و خیلی چیزا نمیتونی بگی واقعا وجود داره یا نداره عملا جعب شرودینگره. نکته اینه کامل عوضش کردن که با این چیز جدیدی که چیدن بخونه از اون طرفم که یهو اومدن گفتن خب آرکین کننه و اینو چند بار تاکید میکنم چون یه پوینتی داره ها موقع سیزن یکی این پوینت نه ما هی مقایسه میکردیم با کنن استوری که چیو داره کات میکنه چیو کات نمیکنه اینا حالا میگم الان جلوتر و آقا که این یه جفت دستکش ما اینو برمی‌داره با مش زدن راهش به بیرون باز میکنه و گروهش رو به خاطر کاری که کردن میزنه خیلی بعدم میزنه بعد گم و گور میشه و دفعه بعدی که وای خودش رو نشون میده کنار کیتلینه که معلوم نیست چرا و چطور تاکید شده روی این قضیه. روی صفحه میذارم داستانشو و داستانش هنوز رو سایت لیک هست ولی به عنوان یه پلیس فعالیت میکنه و یه پلیس بد و کلی دیالوگ هست که اون رابطه یا این که به کیتلین میگه کاپ کیک و این چیزا رو میسازه بخش از کاراکترشو و نوع رفتارشو و خب تا اینجا فهمیدید کجاها عوض شده برای سیزن 1 اما سیزن 2 که ما رو میرسونه به نقطه بعدی. من نمیدونم چه قانون مورفی چیه که من 2 هفته ویدیو رکورد نکنم اون روزی که تصمیم میگیرم ویدیو رکورد کنم چکش و صدا و آرو اوکی مهم نیست. خب اصلا کلا پوینتی که من روی این 8 ثانیه بیشتر توجه کردم تا اینکه تریلر اصلی حتی با اینکه مثلا تیزر دیدم یه مقدار نوشتم بعد تریلر اومد این بود که طرفدارا و یه سری ناامید شدن سر اینکه چرا وای پلیس شده. اوکی چرا این اتفاق میفته اجازه بدید بگم. یک این همون اول ویدیو بعد میگفتم طرفدارهای آرکین با طرفدار لیگ جدان پس خیلی چیزا رو نمیدونن و این اوکیه. 2 وای همیشه پلیس بوده و گس وات پلیس بده بوده بذارینم بهتون بگم. 3 دیگه نسخه دیگه از وای وجود نداره یعنی این 2 تا حرف قبلیم رو کاملا نقض میکنه و برای همین چندین بار گفتم به این قضیه کنن توجه کنید. دیگه نسخه دیگه از وای وجود نداره. اعلام کرد سر تیزر اولی که اگه شما نکنم وارویک بود و فکر کنم همون موقع این دیو آپدیت رو دادن که آقا آرکین کننه و بس یعنی وای دیگه‌ای وجود نداره جای مقایسه ای نیست و این تنها وایه. قطعاً و مشخصا خیلی چیزا ردکان میشه و خیلی چیزا از داستان‌هایی که داشتن الهام میگیرن ولی هر چیزی که اینجا میبینید دیگه همینه و تموم شد. این
کننه. و در رابطه با این که ایده کاملا کنن کردن یا فقط یک یونیورس داشتن که اونم آرکین باشه چقدر بده یا غیر ممکنه یا ممکن نیست، بذارید بعداً صحبت کنم و یه ویدیو جدا بدم، ولی اونقدری که راجع بهش صحبت کردم همینجا کمک میکنه به این بحث. و اینکه یک سری ابراز ناراحتی میکنن چون صرفا میخواستن وای پلیس نشه، نمیگم احمقانه است، اصلا پوینت هم نمیگم ربطی به این داره که کننه یا کنن نیست. و دوباره این بحثایی که نه خب تو داستان کنن اتفاق میفته دیگه الان اونقدر جایز نیست، شاید هنوز قابل مقایسه است. تو یه سورسی داشتی هر چقدر دلت بخواد هی با اون مقایسه میکنی، کلا سابجکتیوه، هر کسی دوست داره داستان یه جور پیش بره. اما اینکه در نقض تعریف و داستان کرکتر پس اشتباهه، این حرف دیگه اشتباه و همون شاید احمقانه است، چون دیگه پوینتش الان همینه. وای تو صورتش هیچ، حالا کاری ندارم به این تیزر که وای تو صورتش علاقه‌ای نشون نمیده به کاری که داره میکنه یا اینکه کنار این چند نفره. ولی اگه بگیم این قضیه پلیس بده ممکنه باز دوباره اتفاق بیفته به نسبت داستان اصلی، ممکنه احتمالاً به خاطر همین نخواستنه هول داده بشه به این سمت و یه پلیس بد یا اتفاقی برای جینکس بیفته. آیا اصلا پلیس بد میشه؟ قطعاً نمیدونیم دیگه و نمیتونیم داستانای قبلی که لیگ داده رو حتما چیز کنیم اگه باز هی نظرشون عوض نشه که نگن خب نه دوباره این کنه اون کنه. داستانا همین شکلی ان دیگه، حالا دوچاره تغییر میشن متاسفانه یا خوشبختانه. ولی خب بعد اول دید که چی میشه و چطور دنبال اون تراژدی ساختنه هستن که خب جالبه. یک سری هم میگفتن آها چون فقط دنبال تراژدی هستن یک سری تروپای مشخصا دارن دنبال میکنن که همون مثاله چطور یک گربه خیابونی رو خونگی کنی یا که حاجی you become what you hated the most. ولی کلا هر جوری شما فکر کنی وای برای اینکه نقشی تو داستان داشته باشه باید مشخصا طرف پیلتوور رو میگرفت تا زان. احتمالاً میشه یک سری سناریو رو تصور کرد، ولی این چیزیه که حالا فعلا میتونه یه سری چیزای خوب و باحال ازش در بیاد. کل هدف آرکین تراژدی بوده، تو سیزن 1 تونسته به این برسه، تو سیزن 2 هم همینه. خود سازنده هم گفته ما از اول یه اندینگ مشخصی مد نظرمون بود و چون از اول میدونستیم میخوان چیکار کنیم با سیزن 2 تمومش میکنیم و میریم سراغ پروژه بعدی. که اینو سر این تیزر نگفتن، وقتی تریلر اومد توی دیو آپدیت گفتن. من تازه یه ویدیو دیدم، حالا بررسی تریلر بخوام بذارم به این چیزا هم اشاره میکنم، پس اینا اینجا دارم میگم که ویدیو اونم مد نظرتون باشه. اگه دادم قولی نمیدم، شاید بررسی تریلر ندم، چون بررسی تریلر حالا مثلا انقدر که الان شما ویدیو دیدید حساب کنید واسه 8 ثانیه تیزر بوده، حالا من 2 دقیقه تریلر رو که هیچی دیگه. ولی سعی میکنم اونقدر اوور آنالیز نکنم، یه سری چیزا رو اشاره کنم که آقا آینده آرکین چی میشه، اثرهای بعدی چی میشه، کجا فیلم میاد، کجا انیمیشنای دیگه میاد، چی گفتن چی نگفتن، که حالا شما نیاز نباشه حالا یه حالت سامری توری تا اینکه آنالیز. سعی میکنم در حد سامری توری رو کش کنم. حالا مهم نیست. یه نکته دیگه اینه که شاید اون جدایی نهایی بین وای و کیتلین رو ما اینجا بگیریم که غیر قابل برگشت باشه. و فکر کنم دیگه کم کم تو همینجا هم به اون مرحله اوور آنالیز دارم میرسم. ولی 2021 هم ویدیو درست کردم، سارکین گفتم و کلی اصرار کردم روی اینکه آرکین و استودیو فورتیش دقیقاً اون چیزی که ازت میخواد اینقدر توجه کنی و این توجه کردن مهمه. اگه که نکنیم اونا هم کمتر افورت میذارن پشت کارشون و اثری که انقدر دیتیلره چرا آدم توجه نکنه. به نظرم یعنی نه توهمی بودنه نه اوور آنالیزه، چون این قضیه اوور آنالیز یه سری جواب اوورتینک کوچه میشه لیبل زدنه که خب سری لیبل بزنه اوور آنالیز داره میکنه. حالا اما توی این مورد خودم چرا اینو میگم، ببین فاینالی وای و کیتلین الان پارتنر هستن، پارتنر کاری مشخصا اوبویسلی، اما رابطه نزدیکشون چی میشه و شده دقیقاً چرا اصلا این حرفا زدم و چرا دارم دیگه خودم دارم میگم این ممکنه این مقدار اوورانالیز باشه که ممکنه جداشن این حرفا. ببین همین کارشون به عنوان شریف بودن وقتی کیتلین رو میبینی کاملا صد خودش داده به کار، کامیتمنت 100 تمام، نه شکی توش هست نه چیزی، یه سرباز آماده است. ولی همونطور که گفتم جلوتر معلوم نیست وای چرا این شکلیه، استرس ناراحتی چیه تو قیافش و به چی فکر میکنه. و همین که دیزاینش هم توی اون لباسه شبیه به دیزاین اصلیه، اون به کنار الان توی کانتکست آرکین این چرا این مدلیه، تو چرا اینقدر لاتی مثلا لباس پلیس رو پوشیدی، میدونی که خب همه اینا تیکه که براتون گفتم الان توضیح اضافه نیاز نداره. ولی نکته اینه حداقل چیزی که به نظر میاد والا من دارم میگم اوورانالیز است، اینه که دلشو به کار نمیده به قولی به عنوان یه پارتنر یا شریف یا هر چی. و خب این اونور قضیه هم همون شکلیه یا این کل سوالی که من دارم بپرسم. خلاصه که آره کلا خیلی چیزا برام سوالی که مطرح شده می‌خواستم بگم، حتی با همین تیزر 8 ثانیه‌ای چرز به تریلر، هرچند 2 تا فقط چیز بود که از تریلر اضافه کردم به اینجا. من شخصا دوست دارم سورپرایز شم، دوست دارم ببینم چطور تمام کاراکترها که تو عاشقشون شدی به فاک میرن
I know bro like do some Miyazaki shit. ویکتور باشه، وندر باشه، وای باشه، هر کی باشه. و دوست دارم در نهایت از یه چیز خوب لذت ببرم. نمیخوام حتما اون چیزی باشه که من میخوام یا فکر میکنم میخوام. مثلا یه نمونهش که میتونم مثال بزنم سر ریلیشن بین واید و کیکلینه و توی ویدیو ریاکشن فکر کنم نوشتم رو صفحه چون اونجا نگفته بودم که سر ریلیشن بین وای و کیت حتی بر فرض اینکه کنه نبود هم انقدر خوب در آوردن که بکن آقا، بازم بکن از این کارا. تا وقتی که خوب که نه شاید، ولی وقتی خیلی خوب داری کارتو انجام میدی مهم نیست اصلا کننه یا حالا هر چقدر عوض میکنی، مخصوصا که انقدر راحت با یه دیو آپدیت میتونن تصمیم بگیرن چی کنن چی نیست. و اصلا کلا خب داستان لیگ همیشه این شکلی بوده که چمپ آپدیت میگرفته، یه ویژوال آپدیت میگیره، داستانش یه مقدار عوض میشده و یه سورسی بوده که از توش کنه در بیاد. یعنی مثلا هیچ وقت داستانام اونقدر کامل و پر دیتیل و پر جزئیات نبوده. بعضا میفهمم این حرفایی که دارم میزنم میتونه از اون برق قضیه خیلی بد بیفته. سورس رو تو میتونی کنار نذاری و روش سوار شی. کلمه دلتا چیه؟ میگه same but more. میدونی؟ میفهمم که پتانسیل داستان رو ببینی و نخوای کلا کنار گذاشته بشه، ولی فکر نمی‌کنم آرکین ما رو نومید کنه و بیگ پیکچر قضیه همینه و همین. امیدوارم که آرکین سیزن 2 هیچ کس رو نومید نکنه، حسابی لذت ببریم، مثل سیزن 1 حتی بهتر از اون باشه. اگه که از این ویدیو لذت بردید معمولا میدونید که من هر چیزی نمیخوام و معمولا همین کارو نمیکنم، چون حالا ویدیوها یه مقدار بیشتر حس بیش از حد سابجکتیوه، بیش از حد نظر شخصی. اینجوری نیستم که با هر کسی مقایسه کنید، چون ممکنه هر کسی تحمل حرفا رو و سلیقه بنده نداشته باشه. ولی خب سر ویدیو آرکین یه چیزیه که بررسی، حالا من اینطوری هم که حالا که من درست کردم و فکر نمیکنم کسی دیگه درست کرده باشه، شیر بدید ممنون میشم. حالا من چرا توضیح اضافه میدم. اگه صدای بک‌گراند زیاد بود و اینا، من خودم تو مخم بود، خیلی سعی کردم صبر کنم. فکر کنم الان 2 ساعت دارم رکورد میکنم، مطمئن نیستم. برای ویدیو نیم ساعته صرفا به خاطر اینکه هی صدای تو بک‌گراند نباشه، من صرفا مکس کنم و فشار بخورم یا هر چی، مهم نیست اینا. دمتون گرم که ویدیو رو دیدید، امیدوارم لذت برده باشید. اومدم میگم امیدوارم اگه شما هم توری مثلا متفاوتی دارید یا حالا چیز خاصی از اون تیزر 8 ثانیه تریلر تقلب نکنید، مثلا به ذهنتون رسیده یا توجهتون رو جلب کرده، چه به نسبت پوسترها باشه چه تیزر، اوکی تو کامنت بگید، من دوست دارم میخونم و جوابم میدم، صحبت میکنیم. همین. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.